به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. شعر توانا و ناتوان، سروده پروین اعتصامی. در دست بانویی به نخی گفت سوزنی، کی هرزه گرد بی سر و پا چه می کنی؟ ما می رویم تا که بدوزیم پاره ای، هر جا که می رسیم تو با ما چه می کنی؟ خندید نخ که ما همه جا با تو همراهیم، بنگر به روز تجربه تنها چه می کنی؟ هر پارگی به همت من می شود درست، پنهان چنین حکایت پیدا چه می کنی؟ در راه خویشتن اثر پای ما ببین، ما را ز خط خویش مجزا چه می کنی؟ تو پای بند ظاهر کار خودی و بس، پرسندت ار ز مقصد و معنا چه می کنی؟ گر یک شبی ز چشم تو خود را نهان کنیم، چون روز روشن است که فردا چه می کنی؟ جایی که هست سوزن و آماده نیست نخ، با این گزاف و لاف در آنجا چه می کنی؟ خودبین چنان شدی که ندیدی مرا به چشم، پیش هزار دیده بینا چه می کنی؟ پندار من ضعیفم و ناچیز و ناتوان، بی اتحاد من تو توانا چه می کنی؟